نقب خیریونما میگوید در سال جاری میلادی 2117 فرد ملکی کشته و 3822 دیگر زخمی شدند. در راپور یونما آمده است که با آغاز گفتگوهای صلح تلفات ملکی کاهش نیافته است. طالبان عالمان دین را که جنگ در داخل افغانستان را ناروا دانسته بودند مزدور و از جنگ بی‌خبر می‌دانند. این گروه گفته است که تا برپا کردن نظام اسلامی آنها به جهاد خود ادامه خواهند داد. کمیسیون حقوق بشر از هر دو طرف درگیر خواسته است تا جنگ را خاتمه داده و راه صلح را پیش گیرند. رئیس این کمیسیون گفته است افغان‌ها خواستار اتمام جنگ هستند، اما طالبان بر ادامه جنگ تاکید دارند. حاصلات پسته در بدخشان به 36% نسبت به سال گذشته افزایش یافته است. وزارت زراعت و مالداری میگوید که حاصلات پسته در این ولایت به 550 متریک تن رسیده است. و در اثر یک انفجار در یک مدرسه در پشاور 7 تن کشته و بیش از 70 تن دیگر زخم داشتند. مسئولان میگویند که این انفجار صبح امروز در شهر پشاور منطقه دیر کالونی صورت گرفته است.